با زنش هست، با فرزندش هست. این از خاطرتان نبره. پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم در باب پدرها گفت است: ما من راع یسترعیه الله رعیتا و یوم یموت و فی رعیته شاح حرم الله علیه الجنه. و دیگر طایفه مردهایی که داخل جنت نمیشوند این مردهایی هستند که نسبت زن و تربیت فرزندانشون به تفاوتی و به اهمیتی میکنند. برای نفقه و رزق روزی زن و فرزندانشون کار نمیکنند. زنهاشون نمیپرتویند، فرزندانشون نمیپرتویند، در تربیت فرزند اشتراک نمیکنند. یعنی خودش میدونه همون زنک هر خیلی که میخوام خیلی تربیت میکنند. این پدرهایی که کار میکنند یا کار نمیکنند و برای زنها و فرزندانشون باششگاه آمده نمیکنند، خدمت نمیکنند، لباس نمیخرند، طعام نمیخرند، پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم اینها را گفت که پیغمبر اسلام گفت که همین طایفه مردها داخل جنت نمیشوند. یعنی هر کسی که زن داره، فرزند داره، پدر داره، مادر داره، همین اشخاص باید که چقدر احتیاط باشند، چقدر باید احتیاط باشند که یعنی هر مناظره بین زن و مرد میشن در روز قیامت، زنها در باب نفقه در برابر نفقه از مردها در روز قیامت فقط عبادتشون میگیرن. این نمازهای تراویح‌های روزهای گرفتگی تا اگر زنهاتون فرزنداتون گرسنه ماندگی باشن، زنهاتون در روزی که در روز قیامت روبرو میشوند این عبادت شما را همشه کشیده میگیرن. و همین خاطر در حال زندگیتون دختر مردم وقتی نکاح کردی آوردی فقط در فکر زندگیش باش تا که محروم از نفقه و گرسنه و بخند کوچه نماند. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. خداوند همه ما و شما را هدایت کنه، پروردگار مسافران و مهاجران را پروردگار را هدایت بفرما.